درود و مهر به تویی که الان اینجایی. قراره با هم یک پیام از حافظ بشنویم. البته نه برای پیشگویی، بلکه برای شنیدن یک حرف، یک نشونه، یا شاید فقط یک دلگرمی برای ادامه دادن. معتقدم خیلی از مواقع نسبت به خیلی از موضوعات آگاهیم، خوب و از بد تشخیص میدیم، ولی اولویت ها رو نمیدونیم. دوست داریم از یکی دیگه بشنویم. دوست داریم یکی کنار گوشمون موضوعی رو گوش زد کنه تا برامون به شکل یک نشونه و یک مهر تاییدی باشه رو اون تصمیمی که خودمون داشتیم. اگر برای شنیدن چنین نشونه الان اینجا هستی، بهت بر حسب ادب و وظیفه خوش آمد میگم و ازت دعوت میکنم که چند ثانیه تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظارش هستی. من سکوت میکنم تا آماده بشیم برای شنیدن کلام لسان و غیب حافظ شیرازی. برو به کار خود ای واعظ، این چه فریاد است. مرا فتاد دل از ره، تو را چه افتاده است. میان او که خدا آفریده است از هیچ، دقیقه است که هیچ آفریده نگشاده است. به کام تا نرساند مرا لبش، چون نای نصیحت همه عالم به گوش من باد است. گدای کوی تو از 8 خلد مستغنی است، اسیر عشق تو از هر 2 عالم آزاد است. اگرچه مستی عشقم خرابم کرد، ولی اساس هستی من زان خراب آباد است. دلا منال ز بیداد و جور یار، که یار تو را نصیب همین کرد و این از آن داد است. برو فسانه مخوان و فسون مدم حافظ، که از این فسانه و افسون مرا بسی یاد است. بریم سراغ تاریخچه و پیام کلی غزل 35 این 7 بیتی حافظ. این غزل مال دوران جوانی حافظه و حافظ تأکید میکنه که تا وقتی یارش اونو به وصل نرسونه، حرف و نصیحت هیچ کس به گوشش نمیره. توی بیت اوله که میگه برو به کار خود ای واعظ، این چه فریاد است. مرا فتاد دل از ره، تو را چه افتاده است. خیلی رک بیرو درواسی میگه برو پی کارت بابا، این همه داد و فریاد برای چیه؟ دل من خودش از راه به در شده و عاشق شده، این دیگه چه ربطی به تو داره؟ یعنی عاشق شدن من انتخاب خودمه نه اشتباه تو. چرا اینقدر هرس میخوری؟ چرا اینقدر میخوای منو نصیحت کنی؟ این داستان منه. چه اصراری داری که بخوای منو تو مسیری بیاری که اصلا من به خاطر خودم از مسیر به حاشیه نرفتم، این انتخاب من نبوده. حافظ اینجا میگه عشق یه چیز شخصیه، نصیحت بقیه توش جایی نداره. میان او که خدا آفرید است از هیچ، دقیقه است که هیچ آفریده نگشاده است. حافظ داره از فاصله خیلی ظریف بین خدا و معشوق حرف میزنه. میگه بین اون معشوقی که خدا از هیچ آفریده یه راز خیلی عمیقی هست، رازی که هیچ آفریده ای نتونسته بفهمه یا بازش کنه. یعنی عشق و معشوق یه چیزی فراتر از عقل معمولیه. نه واعظ میفهمتش، نه آدم حسابگر، نه حتی خود عاشق به طور کلی هم نمیتونه درکش کنه، فقط باهاش درگیره. به کام تا نرساند مرا لبش، چون نای نصیحت همه عالم به گوش من باد است.
مشخصه. میگه تا وقتی که لب یار منو به خواستم نرسونه، تمام نصیحت‌های دنیا برام مثل باده، یعنی هیچ اثری نداره. هرچی بگن نکن، نرو، بس کن، اصلاً به گوشم نمیره، چون دل من فقط یه چیز میخواد و اون خود معشوقه. حافظ میگه عاشق وقتی خواستش برآورده نشه هیچ منطقی حالیش نیست. گدای کوی تو از 8 خلد مستغنیست، اسیر عشق تو از هر 2 عالم آزاد است. میگه حتی اگر گدای کوی تو باشم از 8 بهشت هم بی نیازم. کنار تو بودن از هر پاداشه که تو آخرت میخواد نصیبم بشه بالاتره. اگه امروز با تو باشم انگار بهشت برین رو تجربه کردم. کسی که اسیر عشق تو باشه در واقع آزاده، نه دنیا بندش میکنه نه آخرت، نه ترس نه طمع. اگرچه مستی عشقم خراب کرد، ولی اساس هستی من زان خراب آباد است. حافظ داره اعتراف میکنه، میگه آره عشق منو داغون کرد. منطق، آرامش، نظم زندگیم همه چی ریخت به هم. اما این ویرونگی رو من و تو داریم از بیرون نگاه میکنیم. میگه همین ویرونی پایه زندگی واقعی من شد. یعنی من تازه توی همین خراب شدن خودم رو پیدا کردم. از نظر حافظ آدم گاهی باید خراب بشه تا درست ساخته بشه. و اینه که میگه خورد شدم، پودر شدم، فوت شدم تا دوباره ساخته بشم. دلا منال ز بیداد و جور یار، که یار تو را نصیب همین کرد و این از آن داده است. حافظ با دل خوش حرف میزنه، به خدا حالش خوبه، یعنی قر نمیزنه، با حال خوب با دل خوشی میگه قر نزن از ظلم و بیمهری یار، قسمت تو از عشق همین رنج و سختیه، باهاش حال کن، با همین حالت خوب باشه، با همین یاد بگیر زندگی رو ادامه بده. یار همونقدر که عشق میده درد هم میده و این درد بخشی از همون عشقه، چیز جدا شدنی دیگه ای نیست، چیز عجیب دیگه ای نیستش. برو فسانه مخوان و فسون مدم حافظ، که از این فسانه و افسون مرا بسی یاد است. آخرش حافظ به خودش میگه دیگه قصه نباف، ادا در نیار، خودتو گول نزن، این حرفا و افسونها رو زیاد شنیدی، تو خود عشق رو تجربه کردی، نیازی به نمایش نداری. اینجا حافظ انگار داره یه جور جمع‌بندی میکنه که عشق واقعی حرف اضافه‌ای نمیخواد. پیام غزل اینه که میگه الان توی مسیری هستی که اسمش عشقه، یا سودای به دست آوردن کسی، هدفی، موقعیتی داری و مسیری که با عقل و حساب کتاب جلو نمیره، با نصیحت بقیه هم عوض نمیشه. حافظ خیلی واضح میگه آدم وقتی دلش از راه به در میشه دیگه حرف واعظ، آدمهایی به ظاهر دلسوز، کسایی که فقط میان ظاهر قضیه رو میبینن، پیش نمیره. اگه اطرافت پر شد از آدمایی که مدام میگن بی خیال شو، عقل تو به کار بنداز، یا اینکه این راه آخرش خوب نیست، بدون که این پیام دقیقاً داره به همون حرفا جواب میده. اینکه این انتخاب دل توه، نه انتخاب اونا. پیام میگه عشقی که وارد زندگی شده شاید همه چی رو به هم ریخته باشه، برنامه‌هات عوض شده، آرامشت کمتر شده، حتی ممکنه حس کنی که از قبل آسیب پذیرتر شدی، ولی حقیقت اینه که همین عشق باعث شده خودت رو عمیق‌تر بشناسی. شاید قبل از این زندگیت مرتب و امن بود اما واقعی نبود.
حافظ میگه گاهی آدم باید خراب بشه تا بتونه از نو ساخته بشه، تازه بفهمه واقعا کیه و چی میخواد. پیام حافظ اینه که تو دنبال چیز کوچیکی نیستی. دلت با وعده های نصف نیمه، دلخوشی های موقت یا آرامش ظاهری راضی نمیشه. تو یه حس واقعی میخوای، یک وصل عمیق. واسه همین تا وقتی به چیزی که دلت میخواد نرسی، حرف هیچ کس برات مهم نیست. پیام میگه این سرسختی از لجبازی نیست، از صداقت با خودته. حتی اگه الان توی دوری، انتظار، بیمهری یا سردرگمی هستی، پیام میگه تعجب نکن. اینا قسمتی از همون عشق. قرار نبوده همه چی راحت باشه. سهمت از این رابطه، از این مسیر، از این هدف هم عشق و هم رنج، و این رنج نشونه اشتباه رفتن راه نیست، نشونه عمق مسیره. در نهایت این پیام یک هشدار مهربون هم داره. میگه خودتو گول نزن، نه با حرفای قشنگ، نه با توجیه‌های الکی، با دلت صادق باش. اگه پای این عشق وایسادی، اگه پای این هدفت وایسادی، مرد و مردونه بایست. اگه هم یه جایی فهمیدی دیگه از درون باهاش یکی نیستی، شجاعت پذیرفتن رو داشته باش. حافظ میگه راه توی راه خاصیه. مسیری که هستی مسیر متفاوتیه، سخته، اما اگه مال تو باشه، توجه کن، میگه اگر مال تو باشه ارزشش رو داره. یک جنبندی اگه بخوام بکنم این غزل رو، میگه وقتی دلت واقعا درگیر یه چیز یا یه نفره، لازم نیست با حرف بقیه راهتو عوض کنی. ممکنه این مسیر آرامشت رو گرفته باشه، ممکنه به ظاهر زندگی تو به هم ریخته باشه، ولی همون چیز باعث شده عمیق‌تر فکر کنی، دنیا تو بشناسی، اطراف تو بشناسی، نقاط ضعف و قوت خودتو بشناسی، و این خودش یک رشد فارغ از نتیجه اون مسیر و اون هدف و اون نفر. همه سختی‌ها نشونه اشتباه بودن راه نیست. بعضیا از اون داستان‌ها، بعضی از اون اتفاقات، بعضی از اون اتفاقات عجیب غریبی که رخ داده، هزینه صادق بودن با دلته. پس به حست اعتماد کن، صبر داشته باش و یادت باشه چیزی که از دل میاد ارزش ایستادن رو داره. امیدوارم این پیام یک نشونه خوب برات بوده باشه، یا حداقل یه حرفی که دلت لازم داشت بشنوه. یادت نره پیام حافظ بیشتر از این که جواب بده، قرار دل آدم رو آروم کنه. اگر حس میکنی این پیام به دلت نشست، یک لحظه باهاش بمون، عجله نکن برای نتیجه گرفتن تا بتونی جای درست خودت رو توی زندگی پیدا کنی. ممنونم که تا آخر با من همراه بودی. مراقب دلت باش و بذار هر چی قراره سر وقت خودش اتفاق بیفته. پوینده باشی و پایدار.